به نام خداوند دلهای شکسته. فرزندم سلام. هیچ یک از احوالت بر من پوشیده نیست و از تو به تو آگاه ترم. تمام خنده ها، غم ها و دلیل آه کشیدن هایت را می دانم. اگر دنیا رنجیده خاطرت کرد، آرام باش و بدان کسی هست که نگران توست. دنیا کوچکتر از آن است که آرامش فرزندم را بر هم بریزد. درست است که رسمش بی‌وفایی است. گیرم که دنیا برای تو بماند، تو برای آن نمیمانی. پس آرام باش و بدان که پدر در کنار توست. من نیز از این جدایی طولانی آزردم، اما کلید گشایش در دستان توست. پس برای فرج بسیار دعا کن. مگر نه این است که من پدرم و حتی مهربانتر از پدر. با تبت تب می کنم و با دردت درد می کشم. تنهایت نمی گذارم. هر زمان گرفتار شدی صدایم کن. من در کنار تو هستم، به همین نزدیکی. پدرت حجت ابن الحسن.